در مسیر رسیدن به حقیقت تنها دو اشتباه وجود دارد: تا آخر راه را نرفتن و شروع نکردن. به چیزی که به دست آوردید قانع باشید و به دیگران حسادت نکنید. کسی که به دیگران حسادت می کند به آرامش روانی نمی رسد. برای نجات خود تلاش کنید، به دیگران وابسته نباشید. ما آن چیزی می شویم که به آن فکر می کنیم. بهتر از 1000 کلمه توخالی کلمه است که آرامش می آورد. کسی که عاقلانه زندگی کرده است، حتی از مرگ هم ترسی ندارد. من هرگز نگاه نمی کنم چه کاری انجام شده است. من فقط نگاه می کنم که چه کاری باید انجام شود. ما هر آنچه که می اندیشیم هستیم. ما با تفکراتمان دنیا را می سازیم. تنها شکست واقعی در زندگی این است که در برابر بهترین چیزی که می دانیم صادق نباشیم. کسانی که از افکار کینه توزانه رها هستند، مطمئناً آرامش پیدا می کنند. فضیلت بیشتر توسط بدکاران مورد جفا قرار می گیرد تا نیکوکاران. حفظ سلامتی بدن یک وظیفه است. در غیر این صورت نمیتونیم ذهن خود را قوی و روشن نگه داریم. بهتر از پرستش خدایان، اطاعت از قوانین عدالت است. همانطور که یک شمع نمیتواند بدون آتش بسوزد، انسانها نیز نمیتوانند بدون زندگی معنوی زندگی کنند. اینکه مسافرت خوبی داشته باشی، بهتر از رسیدن به مقصد است. برای داشتن یک زندگی خالص و غیر خودخواهانه، در هنگام فراوانی نعمت، نباید هیچ چیز را از آن خود به حساب آورد. هر چقدر کلمات مقدس بخوانی، هر چقدر هم بگویی، اگر به آنها عمل نکنی، چه سودی برایت خواهد داشت؟ آرامش از درون می آید، به دنبال آن در بیرون نباشید. در گذشته ساکن نشوید، در مورد آینده رؤیا پردازی نکنید، ذهن خود را بر لحظه حال متمرکز کنید. وحدت فقط به صورت جفتی آشکار می شود. خود وحدت و ایده وحدت یک جفت هستند. هر کلمه‌ای که به زبان می آوریم باید با دقت انتخاب شود، چرا که مردم آنها را می شنوند و تحت تأثیر خوب یا بد آنها قرار می گیرند. هیچ کس جز خودمان ما را نجات نمی دهد. هیچ کس نمی تواند و هیچ کس نمی خواهد. ما خودمان باید مسیر را طی کنیم. شما به خاطر خشمتان مجازات نمی شوید. شما توسط خشمتان مجازات خواهید شد. من به سرنوشتی که بر دوش مردان هر قدر هم که عمل کنند بیفتد اعتقاد ندارم. اما من به سرنوشتی اعتقاد دارم که بر دوش آنها می افتد، مگر اینکه عمل کنند. بیکار ماندن یک میانبر به سوی مرگ است و کوشا بودن راهی برای زندگی است. احمقها بیکارند و عاقلها کوشا. هیچ همنشینی همراه احمقها نیست. به جای زندگی با مردانی که خودخواه، بیهوده، دعواگر و لجباز هستند، اجازه دهید یک مرد تنها ادامه دهد. غلبه بر خود بهتر از پیروزی در 1000 جنگ است. سپس پیروزی از آن شماست. آن را نمیتوان از شما گرفت، نه فرشتگان یا شیاطین، بهشت یا جهنم.
لحظه‌ای که احساس خشم می‌کنیم، تلاش برای حقیقت را متوقف کرده ایم و شروع به تلاش برای خود کرده ایم. ما توسط افکارمان شکل می‌گیریم. ما همون چیزی می‌شویم که فکر می‌کنیم. وقتی ذهن پاک است، شادی مانند سایه‌ای که هرگز نمی‌رود، همراه ما خواهد بود. خشمگین بودن مانند چنگ زدن به زغال داغ به قصد پرتاب آن به سوی دیگری است. تو کسی هستی که می‌سوزد. 3 چیز را نمی‌توان برای مدت طولانی پنهان کرد: خورشید، ماه و حقیقت. این ذهن خود انسان است که او را به راه‌های شیطانی می‌کشاند، نه دشمن یا مخالف او. سلامتی بزرگترین هدیه، رضایت بزرگترین ثروت، وفاداری بهترین رابطه است. نفرت با نفرت متوقف نمی شود، بلکه فقط با عشق متوقف می شود. این قانون جاودان است. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.